میتونید قطع کنید؟ روی کمرم داره قشنگ حرکت میکنه. داره حرکت میکنه کمره. متوجه میشم. آره. یه حالت مثلا چیه ترسیدی، یه حالت مسخره فرمی. در گوشم قشنگ شنیدم که اینطوری با مسخره گفت چیه ترسیدی؟ مرگ به من دست داد. یعنی من فکر کردم دارم قبض روح میشم. اشهدمو گفتم، خانمم اینا رو صدا زدم و اینا. مادرم بیچاره اومد بالا سرم خیلی گریه کرد و من دیدم دارم میمیرم. کار میومدم، اون روزای خیلی بدی بود. من تو خیابون میدویدم که ازش شاید فرار کنم. یعنی اونقدر میدویدم که از شدت دویدن شاید سکته میخواستم بکنم. تا الان توی پاکسازیایی که رفتم به این سنگینی جا ندیدم. از این خونه با قربونی و عقیقه میرید؟ بله. کجا میزنه؟ ای خدا ببینید داره تا کجا میزنه. یا الله خدا جان تو رو خدا چشم خیلی امیدوار هستم. چشم Dark skies pronounce your warning. Nowhere to run, nowhere to hide. میخوام واسم تعریف کنید که از کجا شروع شد، از کجا این داستان شروع شده و چی شد که اصلا وارد این دنیای این ماورا شدین شما؟ من والا 27 سال پیش خونه مادرم اینا یه همسایه مادرم اینا داشتن و این دعانویس بود. ما اطلاع نداشتیم که دعانویس خیلی هم مطالعات عمیقی داشت و همه چیزا رو هم تجربه میکرد. بعد مادرم اینا که رفتن اونجا اساس کشی کردن، چون مادرش دم در خونه فوت کرد، ماشین بهش زد، این نسبت به خانواده ما یه دافعه عجیبی گرفته بود. بعد نشون به اون نشون که تصادف مادرش چه ربطی به شما داد؟ این اینجوری قلم داد که مثلا پای ما بد بود، رفتیم تو آپارتمان شریک شده بود و پدر من پای ما رو احساس کرد بده. بعد برادر کوچکتر من که اون موقعی شاید مثلا 12-13 سالش بود، یک شبه این چند بار بردش یواشکی تو خونه خودش بدون که پدرم اینا بفهمن. یه کارایی بعداً میگفت کرد، مثلا یه برگه‌هایی میگفت مینوشت و فلان، فهمیدم دعانویسی میکرد. برادر من یک شبه تغییر شخصیت کلی داد. تا الانم تو هم حالت موند، چون وضعیتش خیلی خراب شد. یعنی من بعداً متوجه شدم که شدیداً درگیر اجنه و این چیزا شده، شدیداً. چون اون موقع من نمیدونستم مثلا آلودگی هست و فلان، سن و سالم کم بود، شاید 23-4 سالم بود اینا. بعد ولی خب من از اون اول اهل عبادت و اینا خیلی زیاد بودم، خیلی شدید. اتفاقی تو زندگی من افتاده بود که یه شب من متحول شدم، حالا اون بماند. ولی چند تو مسیر سیر و سلوک افتاده بودم، 1-2 سال بود. تو مسیر یادگیری بودید یا اینکه انجام میدادم، عمل میکردم؟ بله. بعد یه شب من رفتم خونه مادرم اینا، با خانومم بودم اونجا، از سر کار اومدم رفتم که بخوابم توی به اصطلاح طبقه بالای طبقه اون آقا بود. من رفتم زیر لاف کشیدم بخوابم، همین تو حال خودم بودم، یک دفعه احساس کردم که یه چیزی کلن منو فرا گرفت، یه نیروی خیلی عظیمی. اون موقع من تجربه ای از جن و اینا اصلا نداشتم، اصلا شناختی اصلا نداشتم و نمیدونستم اصلا چی هست. وقتی که این منو فرا گرفت، من دیدم اصلا یک نیرویی که من حریفش نمیشم و حالت مرگ به من دست داد. یعنی من فکر کردم دارم قبض روح میشم. اشهدمو گفتم، خانمم اینا رو صدا زدم و اینا. مادرم بیچاره اومد بالا سرم خیلی گریه کرد و من دیدم دارم میمیرم. مثلا تو چه سالی بود؟ چند سالتون بود؟ 24 سالم شد. یهو این اتفاق افتاد؟ یک دفعه این اتفاق افتاد. شب؟ بله، شب از سر کار اومده بودم، خسته بودم، میخواستم دراز بکشم. خانمم با مادرم تو پذیرایی نشسته بودم، من در اتاق رو بسته بودم تا خواب رو. یه دفعه دیدم که یه چیزی به من غلبه کرد و دیدم دارم میمیرم. یعنی واقعا حالت مرگ بود. من گفتم مردم. اشهدم هم گفتم. شب تولد حضرت امیر بود. بعد شاید 1-2 ساعت مادرم بالا سرم گریه میکرد، خانمم گریه میکرد. من دیدم اصلا این داره منو میبره، فکر کردم فرایند مردنه. بعد آپویا این من اونقدر یا علی گفتم اون شب. بعد از 1-2 ساعت یه کمی ولم کرد، بازم نمیدونستم، شاید آلوده شدم. بعد یعنی این علم رو اون موقع اصلا نداشتم. من روزگارم سیاه شد از فردا صبحش. یعنی من از صبح که از خواب بلند شدم دیدم همینجوری این وحشت در من هست
من رو میکش. من میرفتم میتونی اون وحشت رو واسه من توصیف کنی؟ چیزی یه قدرتی منو میگیره و من میدونم من نیستم، چون کارهای عرفانی زیاد کردم، حریفش نمیشم. یعنی جوری ذهنمو میپیچونه که با وجود اینکه حالا تو مسائل معرفتی من خودم مثلا بعداً توی سنوات مختلف خیلی ها رو دستگیری میکنم، خیلی ها رو دستگیری کردم از لحاظ عرفانی، فکر به اینا، اون موقع ها حریف، این آدم خوشفکریم، آدم اهل معرفتم، حریف نمیشدم. میدونستم یه چیزیه که قدرتش خیلی بیشتر از منه. همش حالت مرگ به من دست میداد 24 ساعته. با خانومم خیلی درگیر بیمارستان شدیم، فکر کردم که مثلا شاید چیزای عصبیه و آره آخه اصلا همین چیزی نبود اصلا. آخه آدم بخواد چیزی بعد یه چیزی تو کودکیش باشه یا مثلا یه رشته، یه چیزی، یه نشانه، یه دفعه اینطوری. دکترا چی گفتن؟ خب دکتر اعصاب بری از اعصاب بررسی میکنه، اگه دکتر قلب بری از قلبی بررسی میکنه، دکتر نمیدونم مغز بری یه چیز دیگه. یعنی هر کس با رشته خودش میاد. قرص اعصاب، من قرص اعصاب 2 روز خورم دیدم حالم خوب نمیشه، بازم هم حالت دارم و فقط میخوابم، یعنی فقط چشام باز میکنم هم حالت مرگ هست. این 1 سال منو بیچاره کرد. یعنی شاید من توی یه موقعی از سر کار می اومدم، اون روزای خیلی بدی بود، من تو خیابون میدویدم که ازش شاید فرار کنم. یعنی اونقدر میدویدم که از شدت دویدن شاید سکته میخواستم بکنم. این سوالی که ازتون میپرسم واسه خود من خیلی مهمه، برای همین گفتم امروز داستانمون فرق میکنه، چون من یه کوچولو با آقا در تماس بودم، اینو متوجه شدم که کیس ایشون با بقیه کیسا فرق میکنه. میخوام اینو باسم روشن کنید، یعنی که میدویدی ازش فرار کنی، یعنی احساس میکردی یه چیزی احساس میکردم، یه چیزی یعنی آره که میخوای قش کنی، یه چیزی احساس میکردم منو گرفته در درون. وقتی که میدوام احساس میکردم مثلا شاید 2-3 ثانیه میتونم جاش بذارم. یعنی یه حالت نمیدونم چجوری بگم، درون گرفته یعنی فکرتون رو کنترل میکنه یا فقط بدنتون رو کنترل میکنه؟ خیلی نمیتونم الان اون موقع رو چیز کنم، خیلی حالت بدی بود. یعنی هر دری میزدم که یه ذره رهایی پیدا کنم، شاید دومم به خاطر، ولی خودم احساس وقتی میدویدم احساس میکردم که مثلا شاید 2 ثانیه مثلا جا میمونه. همش فکری بود. این 2-3 سال به این ترتیب گذشت که استادی به ما گفتش که شروع کن مثلا به طور مدام نماز شب خوندن. این یک کمی منو ول کرد، ولی میدونستم که توم هست، اما انگار که یه خورده فرو نشست. یعنی توی یک لحظات حساسی خودشو نشون میداد، میزد بالا، دوباره حالت مرگ بهم دست میداد. ولی اینکه پیوسته از صبح تا شب اون حالت تو من باشه دیگه یه خورده متوقف شد. اما میدونستم توم هست، چون بعد از اون جریان من بسیار وسواسی شدم. اهل وسواس من نبودم اصلا، یعنی آزاد و رها بودم. تو بعضی از موارد دیدم وسواس، مثلا تو جاهای تنگ من اصلا ترس سراغم نمیاد. الان اگر توی ماشین در بسته بشه باز نشه یه دفعه اون حالت بهم غلبه میکنه. اینو بعدن 1-2 نفر چند سال بعد 7-8 سال بعد که به اصطلاح من یه جایی توی جمعی بودم، یه سری کار ماورایی کرده بودن، تست زده بودن، نمیدونم چیکار کردن، گفتن که شما رو جن شکار کرده. حالا منظورشون چی بود نمیدونم، ولی خودم بعدن با توجه به شرایطی که برام پیش میومد اینو متوجه شدم که این باید جن باشه، چیز دیگه نمیتونه باشه. خدمت شما هستم. بعد من چون زدم به سیر و سلوک خیلی سفت و سخت، چون کلا هم علاقه داشتم، یعنی تو سلوک کلا برای من شخصیتا جوری بود که حالا امدادهای غیبی هم میشد. حالا خیلی جریان مفصلی دارم، نمیخوام تو اون شاخه برم. سلوک برای من سخت نبود، یعنی برای من حالت ریاضت نداشت، خیلی عاشقانه و عارفانه بود و به سرعت هم پیشرفت میکردم. و وقتی که به سرعت هم پیشرفت میکردم این جریان تو من فروکش کرد و به طوری که فکر کردم شاید مثلا اگر چیزی هم بوده از من خارج شده. ولی باز یه دفعه مثلا تو 1-2 سال یه دفعه میدم یه چیزی دوباره زد بیرون، میدونستم که هنوز خارج نشده. این گذشت تا من 1.5 سال پیش با یه نفر کانکت شده، صاحب یه سری قدرت‌های ماورایی بود، قدرت‌های خیلی عجیب و غریبی داشت. اینا ایشون قرار بود که یه دستگیری از من بکنم، قدرتش هم بر من ثابت شده. من فکرم قدرتش ماورایی مثبته، ولی بعد از یه چندی متوجه شدم، بعد از اینکه من با ایشون کانکت شدم، همون حالت‌های 26-7 سال پیش زد بیرون، خیلی وحشتناکتر.
که این تماسایی که من پشت سرم برای شما میگرفتم به همین دلیل که دوباره منو برد توی حالت 27 سالی، در حالی که من تو سیر و سلوک خیلی جلوتر رفتم اما فکر کردم نباید باشه. به این حالت که الان توی این 1 سال اخیر دیگه متوجه شدم این بسیار فعال شده. از صبح که از خواب بلند میشم بلافاصله از اینجای سینه من میبینم یه نفر انگار با سوزن کل انرژی منو میکشه، من یخ میکنم، جوری که اگر از لحاظ روحی یه خورده قوی نباشم همون حالت سکته بهم دست میده. یعنی اونقدر ناجور انرژی منو میکشه که چند بار احساس کردم شاید تموم شد دیگه، من سکته کردم و میمیرم. الان دوباره چند وقت شروع شده؟ تقریبا 1 سال 8-9 ماهی که با شدت شروع شده، هر روزم شده، به طوری که این همینطوری ادامه داشت، هر روز هی این سریان ادامه داشت تا اینکه 3 ماه پیش من روی تخت اومدم دراز کشیدم، دیدم که یک نفر، انگار یک نفر باشه، در گوش من یه فوت کرد، اینطوری. وقتی که فوت کرد 2 تا گوش من شروع کرد به نویز فرستادن و این 24 ساعت نویز توی گوش من موند، تا الان هم قطع نشده. ام‌آرآی رفته، سوت خیلی بدجور، یعنی الان هم میکشه. الان داره، بله 24 ساعت داره، اصلا قطع نشده، اصلا 3 ماه قطع نشده، 24 یعنی تو خوابم هستش، اصلا قطع نمیشه. منتها یه فرقی داره، وقتی که این سوت شروع شد، خب من رفتم مثلا ام‌آرآی، فکر کردم شاید مسائل مغزی، گوشی فلان، تمام آزمایشات دادم، دیدم همه چیز سالمه، گوشم هم سالمه و اینا. من یاد این فوتی افتادم که در گوشم شد، اینجوری فوت کردن. بعد خدمت شما نشانش هم این شد که هر وقتی که من میخواستم به سمت پاکسازی برم، مثلا تحقیق میکردم کسی بیاد منو پاکسازی بود. شما که انقدر تو این چیزا میدونید، دانا هستید، تجربه کردید، چرا پاکسازی نکردید؟ فکر کردم با عبادت رفته، ولی بعداً متوجه شدم که اینم که قبل از این خدمت شما گفتم یه حقیقتی. بعدش من فکر کردم که با سلوک شاید پاکسازی خود به خود صورت بگیره، چون اعتقاد دارم به عالم این مهمه که اگر یه حدیثی از ائمه اطهار اگر بخوان زنجیری برای کسی بندازن، این زنجیر متناسب با روح اونه. یه چیز قدریه. چرا قدره؟ به خاطر اینکه من با 2-3 نفر لینک شدم برای پاکسازی که ادعا می‌کردن که اهل پاکسازی هستن. بعد یه نفرشون توی اهواز بود، یه نفرشون هم توی کرج بود، یه نفر دیگرشون هم فکر میکنم توی یا کرمانشاه بود یا شیراز بود. با هر کدومشون لینک شدم، یه عکس از من اول گرفتن و گفتن اسکن میکنیم و فلان، بعد گفتن که آره شما مثلا آلوده هستید. ولی نفر اول که باش لینک شدم بعد از 3-4 روز دیدم که با حالت وحشت برای من وایس فرستاد که دوست عزیز من معذورم، من حالم داره بد میشه، من نمیتونم با شما کار کنم. این تموم شد. چند وقت رفت یه خانم دیگه ای بود، دعانویس بود، اون فکر کنم تو شیراز بود، اونم خیلی انگار تو کارش، اونم گفتش که برای شما یه میگفت جن زن باید باشه، حالا اونجوری میگفت. بعد گفتش که اونم بعد از چند وقت گفتش که من نمیتونم این کارو برای شما انجام بدم. این کرجی که قبل از عید بود که چند تا ویدیو هم الان دارم، بعداً بهتون نشون میدم که مثلا خیلی کارا رو مثلا برای پاس جنم رفته بود. این قرار بود بیاد رشت، هی تماس میگرفت، اون روزهایی که میخواست بیاد یه دفعه نمیومد. هی اینو بگم تا الان توی پاکسازیایی که رفتم به این سنگینی جا ندیدم. وجودشونو موجود کامل حس میکنم، سنگینی که ترس به جونت میندازه. میفهمید؟ نفر سوم کرجیه بود که این هر وقتی که میخواست مثلا لینک موجود شما خیلی قویه، گفتش که مثلا دوشنبه میام، دیدم دوشنبه نیومد، بعد ازش معذرت خواهی کرد، گفت مثلا چهارشنبه میام، دیدم چهارشنبه دوباره معذرت خواهی کرد. جمعه شبش به من زنگ زد دیگه، ساعت فکر کنم خیلی دیر وقتم بود، 11-12 شب زنگ زد، گفت دوست عزیز من از تو عذر میخوام، من نمیتونم بیام. من چون 2 تام از قبل تجربه داشتم. هزینه هم میگرفتن؟ یعنی میخواستی بیان که هزینه بدی که پاکسازی هزینه هم میگرفتن، ولی این آخری یه خورده میخواست همچین با رفاقتی بیاد، چون با من لینک شده بود و اینا. بعد گفتش که دوست عزیز من از امروز صبح که تصمیم گرفتم بیام، تمام زندگیم رفته روی هوا. 1-2 این که تمام بدن خودم تا الان یخ کرده، من رو تجربهم نمیتونم حریف باشم، نمیام.
وقتی که اینو گفت من برگشتم گفتم استاد من موجود من از جنس ترسه، حالا هرچی از ترس تو وجود من تو وجود من ترس میندازه. اون توی این مدت کاری کرده، یعنی اون موجود رفته بود ولی این توی این مدت چون خیلی قدرت داشت من فهمیدم که قدرتش با شیاطینه. اینو بعدا متوجه شدم قدرتش مثبت نبود. خب ممکن تو یک سال قبل از بود ولی خودش رو عیان نشون نمیداد، میدونی؟ یعنی الان شما میبینیدش؟ دیدن نه، ولی 2-3 بار خواب دیدم. خواب مخصوصا تو همین 3-4 ماه اخیر خواب قبیله جنها اینا رو دیدم که منو اسیر کرده بودن، میبودن خیلی جای ناجوری. بعد بسیار بوی گندی میداد که من با بوی گندش از خواب بلند شدم. وقتی از خواب بلند شدم دیدم تمام بینیم دهنم میخوام بوی همونجا رو گرفته، بوی بسیار بدی. بعد گوش منم که پشت سرم سوت میکشه، بعضی وقتا که به اصطلاح به سمت پاکسازی اینا میخوام برم، مثلا سوتش بیش، مثلا شما قرار بود بیاد الان از دیشب سوتش خیلی بیشتر شده صداش، یعنی میاد توی مخ خیلی بد میشه. یعنی اصلا اگر کسی توی مخ میره حالتی که واقعا آدم ممکنه به جنون برسونه، خیلی تیز میره توی ذهن. توی سرم این سوتو داره میکشه، سیگنال رو خود قوی تر میکنه و انرژی منم میگیره. یه دفعه به من خوابیده بودم، چشام بسته بود، وحشت دستان من با گوشم شنیدم، چون گوشم بعضی وقتا فعال میشه، حالا چیزای مثبت میشنوه ولی گاهن منفی هم اینجوری شنیدم دیگه. گفت یه حالت مثلا چیه ترسیدی، یه حالت مسخره فرمی. در گوشم قشنگ شنیدم که اینطوری با مسخره گفت چیه ترسیدی. اونجا فهمیدم او این قضیه خیلی، چون خواب چیزم دیده بودم، دیدم قضیه جدیه. و اینایی هم که برای پاکسازی میخواستن پوزیشن بگیرن بیان، تو همون ایام صدای گوش من چندین برابر میشد، مثل الان که شما تشریف آوردید، و میره روی مغزم و انرژی منم از صبح همینجوری بیشتر تحلیل میره. احساس میکنم. آره. احساسش میکنم که انرژیتون کم میشه. خیلی بد کم میشه، یعنی نه اینکه کم بشه، یعنی حالت مرگ دوره میدسته. من چون روحم قوی تر شده نمیافتم، اینا حالت خیلی بده، یعنی خدا میدونه چقدر بده. یعنی تو بگم فقط انرژیم رفت مثلا خود بی حال شدم، نه، حالتی است که اگر یه لحظه ولش کنم شاید یه بار من توی خیابان افتادم، به خانومم نگفتم، یعنی اونقدر حالم بد شدم درازکش افتادم. خیلی بد میره، یعنی تمام پاهام انگار دیگه به هیچ چی بند نیست، یعنی انگار استخون تو بدن من نیست، یه جوری میشه که کاملا بی وجود میشم، یعنی کاملا میره همه چی از من. و فکر کن این حالت هست و سوت گوشم هست، این که من هی پشت سرم مزاحم شما میشدم میگفتم کمک کنید و اینا، تحت یه فشار خیلی شدیدی هستم. شده این موجود رو ببینید، باش ارتباط بگیرید، نه باش صحبتی بکنید، بگید که چرا مثلا تو زندگی من هستی، نه یا هنوز توی شکید که اصلا وجود داری یا نه؟ نه شک ندارم، مطمئنم هستش، شک ندارم هنوز. ولی ندیدید که بخوام باش صحبت کنید؟ نه. تو خواب رابطه ای چیزی باش برقرار نکردید؟ نه، فقط گفتم 2 بار خواب دیدم که یه قبیله، چند تا قبیله بودن که من رو انگار از این اتاق به اون اتاق اسیر کرده بودن، از این ور مینداختن. خوابتون چطوره؟ عالیه، اراده کنم میخوابم. اولین نفری هستن که تو خونه‌شون میرم مشکل ماورایی، اراده کنم میخوام. یعنی اینو میخوایم بگیم، یعنی که این هستش که فقط این مدلی نیست که توی جسم کسی باشه که بیخواب باشه یا مشکل مالی داشته باشه یا مشکل مادی داشته باشه یا مشکلات اینجوری داشته باشه. مشکل اساسیتون ضعف بدنیه؟ سوت بسیار شدید گوشمه که داره دیوانم میکنه، که میدونم کار همین هست، چون اولین با یه فوت شروع شد از بیرون، از داخل نبود، از بیرون بود. و این ضعفی که حالت که دراز کشیده بودید، بله، حالت مرگ به دست میده. یعنی اونقدر انرژی میره بیرون، مثل که خونت رو مثلا رگتو بزن خونت بره، اونقدر بی‌حس میشم که رو زانو نمیتونم وایسم، یعنی میخوام بیفتم. چشاتون باز میمونه یا نه طبیعی هستم، دارم مقاومت میکنم، یعنی تابلو نشم تو جامعه. خوشتم خودمو که مثلا اوکی ظاهرم باشه، ولی خودم میدونستم که چه حالتی بیشتر تایمی که تونستید دووم بیاری چند دقیقه بوده؟ چند تو خونه همچین اتفاقی میفته؟ الان تقریبا از صبح تا شب درگیرشم، یعنی مثلا از خواب که بلند میشم، از مثلا اون موقع نیم ساعت بعدش درگیر میشم تا شب که بخوام بخوابم. یعنی تو همین حالت هستم، ولی مثلا نمیخوام خانومم متوجه بشه یا
مثلا نگران بشه. یعنی خودم میدونم چه خبره، فقط ذکر میگم و تحمل میکنم. خونه رو پاکسازی کردی تا نه پاکسازی نکردم، تو این نخا نبودم تا اینکه درگیر شدم. میشه توی خونه رو یه دور زد؟ خواهش میکنم بفرمایید. به شدت سنگینی احساس میشه. روی 3 اوکیه، روی 4 نکنید. روی 4 که میزنه حسش میکنه، یعنی میگیره چیزی که باید بگیره. نزدیک به آینه. چراغا هم روشن نمیکنم، دلیل داره. به من اینجا بگو کجا خوابیده بودی که فوتو احساس کردی؟ همینجا، اینجا سرم این بر. خب دراز میکشی به من بگی؟ بله سرم به این حالت بود. به این حالت بودی. فوتو چجوری احساس کردی؟ از این طرف گوشم احساس کردم یکی فوت کرد تو گوشم. فوت کرد تو گوشتون؟ آره و دیگه نویز شروع شد، دیگه قطع نشد تا الان. از اون روز نویز شروع شد دیگه قطع نشد تا الان. 24 ساعت. سرتون همین بری بود؟ آره همین طرفی بود. بس حضورتون هست. خب شما بلند شید. پویا جان تو رو خدا منو تصفیه کن. من خیلی امید بهت بستم. چشم. برم اونجا؟ آره بشین. من با سیگار بکشم. بکش من خونه رو یه بررسی بکنم. اونم بهش میرسیم، صحبت میکنیم راجبش. خب همراه من بیا. من نور رو روشن نمی کنم، دلیل دارم. یکی از دلیلاش اینه که موجودات تاریکی هن. تو تاریکی خیلی راحت تر میان، خیلی راحت تر ارتباط میگیرن. این حرف من نیست، حرف استادیه که من باش کار میکنم. اگه شمعم بتونیم روشن کنیم خیلی بهتره. چرا؟ شمع نور راهشون میشه، میتونن مسیر رو پیدا کنن که با ما ارتباط بگیرن. دیگه بعد برگشت یه بار دیگه از اول همسایه پایینتون چی گفته بود بهتون؟ گفتش که از سقف ما داره آب چیکه میکنه. خب. از خونه ما اینجا گفتم که این وسط آب بود و اینا. بعد از یه سالی گفت از سقف ما داره آب چیکه میکنه. من رفتم پایین دیدم تمام کابینتاشون آره آب اومده، خیلی ناجور کابینتشون زده. گفتش میشه از بالا بکنید و اینا. بعد دیگه ما رفتیم با بدبختی آوردیم اینجا، کارگر رو شروع کرد کندن و بعد کند تقریبا فکر کنم نیم متر کند تا به سقف اونا رسید. ولی هر چقدر میکند خاک خشک بود. نه لوله کشی اونجا بود نه چیزی اونجا بود، خاک خشک بود. ما خاکو دوباره ریختیم و دوباره موزاییکو کردیم و اینا تموم شد و اینا. وقتی که ما این کارو کردیم آب اونم قطع شد دیگه، هیچ چکه‌ای نمیکرد. ولی ما اینجا هیچی ندیدیم، یعنی خشک بود. نه ترکیدگی نه هیچ. اصلا لوله کشی هم نبود. ولی آب چکه میکرد اونجا. شروع میکنیم به ارتباط گرفتن با اسپریت باکس تو اتاقا. من شمعو میارم که این شمع یه بخوراتی هم الان به شما میدم. هرچی که فهمم من گرفتم آره نه این فرق میکنه، این برای احضار. شما فقط اینی که من بهتون میدم و دود کنید. یک نشسته زیرش بذارم. از این مقدار دود کنید. همینجا دود کنید. همینجا هم یه کوچولو همینجا بچرخونید که ما ارتباطمون قوی تر بشه. اگه اینجا هستی یا اگه توی جسم آقا مهدی هستی ارتباط با ما بگیر. اگه تو تن آقا مهدی هستید با این دستگاه با من ارتباط بگیرید. اینجا هستی؟ بله شنیدید؟ یه صدای بین مرد و زن بود. مرسی که با من ارتباط گرفتی. توی ارتباط اول میتونی به ما بگی چند تایید اینجا؟ میتونی به ما بگید که چند تایید اینجا؟ یک بار دیگه به ما بگید که چند تایید اینجا؟ چند تا گفت؟ 3 4. میخوام به من بگید که آیا تو تن آقا مهدی هستید یا نه. توی این سوال خیلی برامون مهمه. تا جایی که بتونم براتون بخورات دود میکنم. الانم بخورات بوش داره میاد کامل. میشه به ما بگید که تو تن مهدی هستید یا نه. تو تن مهدی هستید؟ نه. یه زن بگو اسمش اصلا. خب تو تن مهدی هستید یا نه؟ اینجا کمرم من همیشه احساس ما چیزی داره اینجوری میاد بالا. الان احساسش کردی؟ آره اینجا این حالت. خوب
اسم اصلیشونو که گفتن، حالا من توی توی ادیت اسمو برمیدارم، ولی خب اسم اصلیشون، اسم اولی که گفتن اسم اصلیشون نبود، اسم اصلی شناسنامه‌شون که گفتن خوب، یعنی وجود دارن. به من بگید از جنس جن هستید؟ بله، کامل شنیدید، درسته؟ از جنس جن هستن توی تن آقا. این همون اتاق خوابیه که اون فوتی که در گوششون شد، از اون روز بیشترین عذابی که دارن میکشن سر این سوت کشیدن. الان بیشتر شده. سوت کشیدن گوش مقصر شما هستید، شما دارید این کار رو انجام میدید. درسته. سوت کشیدن. شک نداشتم. صداشون قشنگ شنیدید، درسته؟ من شک ندارم که این کار اوناست. کامل گفتن، درسته. هر سوالی داری به من بگو. من فقط میخوام برم. بپرس ازشون، بپرس هر چی میخوای ازشون بپرس. خیلی خوب دارن ارتباط میگیرن. خب تو بپرس، بگو میخوام که از جون چی میخوای؟ از جون چی میخواید؟ چه خواسته ای دارید ازش؟ جون گفت. جون. خواستتون چیه؟ خون. از طریق مرشوش بوده، طلسم بوده، با چه چیزی وارد این بدن شدید؟ از طریق چه چیزی وارد این بدن شدید؟ طلسم. کار مرد. طلسم. آیا کار همون مردی که ما فکر میکنیم همون آقاست؟ بله. یا شاید اون که بله. بله. یه زن گفت بله. خوب دارن، خیلی خوب دارن ارتباط میگیرن، خیلی خوب دارن ارتباط میگیرن. 100%. آره، نگران پاکسازی نباش، فعلا داریم ارتباط میگیریم که واسمون این 100% یقین بشه که حضورشون توی این خونه یقین بشه، برام خودت هم اینو بشنوی، خودت هم اینو تایید کنی. این به نظر دستگاهیه که بخواد مثلا به چیزی بس باشه روش، خودتون میدونید پی اس یا دستگاه میشناسید دیگه خودتون. سوال بازم ازتون میکنم که آیا با قربونی، اگه قربونی عقیقه بدیم از این خونه میرید؟ چرا؟ چون میخوایم بدن رو ترک کنید، چون دارید اذیت میکنید. از این خونه با قربونی و عقیقه میرید؟ بله. حتما باید آقا عقیقه رو بدید. همین فردا میکشه. خب همین فردا، خب خدا رو شکر دست و بالش بازه، همین فردا انجامش میده. خب به نیت عقیقه بکشه. نه بهت میگم که چیکار کنم. عقیقه باید بدی به کسی که کار عقیقه بلد باشه. باید آدم عادی نمیتونه کار انجام، کسی باید بدی که خود کار عقیقه بکنه. آره، من وجود من توی خونه شما رو اذیت میکنه. حالت یه صدای زنه، انگار یه زن شیطانیه. یه زن شیطانی. زنه. 2 نفر گفتن زنه. تقریبا تمام صداها رو داره یه زن میگه، به غیر از 2 تا تیکش که حالت مردونه داشت، ولی یه زنی صدای پیری داره. بله، گفتم پیره. زن آره. پیره. بله. زنی صدای پیری داره. بخوراتی که دود کردیم بهتون انرژی داد؟ این بخورات رو دوست داشتید؟ بله. دیگه واضح داره، کامل واضح داره اینجا ارتباط میگیره. آیا تو این خونه خانم مهردادم اذیت میکنید؟ نه. ولی پسر پشت خانم من جای چنگ بود. جای چنگ بوده؟ آره. گوش میتونید قطع کنید؟ روی کمرم داره قشنگ حرکت میکنه. داره حرکت میکنه کمره. متوجه میشم. آره. قرآن خوندن شما رو اذیت نمیکنه؟ چرا؟ شنیدی قشنگ گفت چرا؟ یعنی قرآن خوندنش اذیت میکنه، ولی بازم سمجن و اینجا موندن، بازم حضورشون اینجا هستش. چی؟ یک بار دیگه میشه بگید؟ پشتتون رو چنگ میزنن؟
چنگ میزنن. اینم بگم من پشت کتفام خیلی درد میکنه و میزنه به دست راستم، انرژی بسیار وحشتناک، یعنی تمام دستم پر از انگار الکتریسیته است. تمام کسایی که من خونه هاشون رفتم مشکل ماورایی داشتن، همین الان که تو اتاق بودیم اینجا پشتش کامل انگار خودش میگفت چنگ میزنن. خانومشون اصلا تو اتاق نبود، نمیشید صدای ما رو. الان هم خانومشون توی آشپزخونه هستن، دارن میگن همینو میگن که پشت بدن منو چنگ داره میزنه. آیا این چنگ هایی که پشت بدن خانم آقا این خونه داره میفته کار شماست؟ درست. اینو دیگه کامل باز شما یک مدتی داره پشتتون داره. خب ببینید کم کم از روی شما میاد روی خانواده. اگه بچه داشته باشید میاد رو بچه، اگه هر چی زورش برسه میاد رو اون. چرا؟ چون حاله دور بدن خانم شما به خاطر وجود شما و عذابایی که شما کشیدی حاله دور بدنش داره ضعیف میشه. چه چیزی حاله دور بدن رو ضعیف میکنه؟ افسردگی، ناراحتی، عصبی بودن، حال بد، دشمنی، دعوا، فحش. اینا باعث میشه حاله دور بدنتون بسیار ضعیف بشه که این موجودات خیلی راحت وارد بشن. آیا آبی که توی این خونه ریخته شده و به هیچ لوله‌ای چیزی هم وصل نبوده کار شما بوده، برای اذیت آزار این خانواده بوده؟ بله. من یه نگاه با دوربین حرارتی تو خونه میندازم. این شوفاژی که روشنه، میبینید؟ شوفاژ اتاق روشنه، درسته؟ بله. این شوفاژی که روشنه. هر چیزی دیگه ای باشه این کامل داره. هر چیزی گرم دیگه ای باشه نشون میده. گرمای دور آینه رو ببینید. اینم تصویر من تو آینه است. خب اینجا هم شوفاژ اگه حرارت باشه میگیره. اینجا رو نمیدونم چیه. اینی که میبینی، ببین حرارت شوفاژتو نگاه کن، اینجا داره میگیره. خب اینو میبینی اونجا وایساده قرمز داره میگیرتش. اینه تو تن منم نشون میده اگه بگیری؟ تن تو که گرمای بدن خودتو نشون میده. این واسه محیطه. میبینی تو اتاق ندیدم چیزی، ولی اینجا رو نگاه کن، اینجا زیاده. آره ببین اینجا زیاده. نتا جان میبینی اونجا رو نشسته اونجا. بله. اینجا که شوفاژ نیست. نه اینجا شوفاژ نیست. خب اینجا هم زیاده. اینجا رو میبینید؟ اینجا انباشتگی داره. بله. اینجا اینجا انباشتگی. قیافه و هیکلش رو میبینی؟ بله. این هیکلش رو میبینی؟ کامل. ناکنید اینجا باز میبینی؟ بله. پراکندگی. بله. اینجا هست. چون شما اینجا چیز حرارتی نداری. این فقط حرارت رو نشون میده. این یه قشنگ تو دوربین چیزا من معلومه. این هم از حضورشون با دوربین حرارتی. با دیگه بعدش پاکسازی رو شروع میکنیم. پاکسازی رو انجام میدیم برای خونه کامل. دیگه زنجیری باشه. دستاتو بیار جلو داداش. يا حارس ومن شر غاسق والفاعل لا تضروا ولا تخسروا. کجا میزنه؟ ای خدا ببینید داره دا کجا میزنه. یا الله تا دونه آخرشونو بیار بیرون.
بسم الله النور، بسم الله النور، بسم الله النور على النور، بسم الله النور على النور، بسم الله النور على النور. لا اله الا الله ابراهيم خليل الله. تمومی تموم. پاشو تمامی یا علی، پاشو تمامی، پاشو تمامی. بدی آب روون، آب بزن سر صورتت، آب بزن سر صورتت.